من 58 سال در افغانستان گذران کردم. من دوره پادشاهی امیر عالم خان دیده بودم. بعد از او پادشاهی لنین دیدم. بعد از او پادشاهی استالین دیدم. پس از او که افغانستان رفتم پادشاهی ظاهر شاه خان دیدم. همین پادشاهی که ولی در همین تاجیکستان هست امام علی رحمان رشیدت، این خیلی پادشاهی در همین قدر پادشاهی که من دیدم نگذشته. میپره دست یک کمبغل، دست یک موسفید، دست یک کمپیر، یک گولک که مادرش خوش نمیکنه از زمین بالا میکنه در بغلش میگیره. این خیلی پادشاهی ما هیچ ندیدیم. لیکن خدای کریم رحیم این در سر مردم تاجیکستان یک سایه مقرر کرده. لیکن این باید ما و شما همه قدر کنیم که قدر قیمت و عزت و شکرانه ای را بجا بیاریم. ما در همیش خشم که هیچ پادشاهی نرفته که رفته قومش یک مملکت دیگه یک جای دیگه بگیره بیاره. این جان خودش در کف دستش گرفته رفت. در همه افغانستان جنگ بود، دیگه بود، ناتنجی بود، همین قدر همین قومش آدمش همه جا گرفته آورد. یک جا سیل میآید خانه ها را ویران میکنه. این آدم خداوند کریم تا که هست نگهبانش خودش باشه میره و به چشم خودش میبینه همه خانه و همه در با میفرمایه آباد میکنن. همه آدم به دست خود میبره در همه خانه میشنونه که اینی خانه اینی آبادی. این خیلی پوچایی در کلام هم نشد گذشت.